هر کی یه بار مقتل تو به خونه گریه میکنه، مردونه که تو روزه ها زنونه گریه میکنه، مادر پیر من برات شبونه گریه میکنه، شبونه گریه میکنه. سید مظلوم حسین جانم، حسین جانم، حسین جانم، سید مظلوم حسین جانم، حسین جانم، سید مظلوم حسین جانم، حسین بخونم. آقا هر کی یه بار مقتل تو به خونه گریه میکنه، هر کی یه بار به خونه گریه میکنه، مردونه که تو روزه ها زنونه گریه میکنه، مادر پیر من برات شبونه گریه میکنه. خلاصه هرچی روزتو بدون گریه میکنه، عذاب کردنه من اعاب کردنه، شبیه گندم آسیاب کردنه. با سینه بزنی گریه کنی، عذاب کردنه من اعاب کردنه، شبیه گندم آسیاب کردنه، شبیه. اگه میخوای به سر بزنی هم نداره، اینم نمون به سر بزن تو شیب مولا، سر از این شد سپیر شد افتر مولا زمین گیر شد. اینجا دیگه همه به سر بزنی تو خدا، اینم نمون یه دقیقه به سر بزن. شیب دلال شاه بیردم یا محمد یا محمد همه لاغر سید ترون قبل کن شبه سر کن، لاغر سید ترون قبل کن شبه سر کن، شبه سر کن. احکام زمینه بابا مسلمان نیستی، آی اول بکش بعد هر هر کن. حسین با همین حالت اسمت بالا بیار، این دستی که برای ما حسین گریه کرد، این دستی که اینطوری به سینه زده برادر جان. اینو بگم علما نشستن دستور دادن که من برم به سرای گیریم والای علفمونو بگیم. اینقدر گناه کرده بود دیگه پیغمبر فرمود دور شو از من، اینقدر ناراحت بود رسول الله شما زرنگ بود، خوشحاله که زرم گرم شد. این پیغمبر داره میاد، امام حسن و امام حسین هم دارم رد میشن، زود بغل کردین آزادارو جلو پیغمبر یا رسول الله، به حق این آزادا منو ببخش. پیغمبر فرمود خوب کسایی رو واسطه قرار